دوستان عزیزم، توی این ویدیو با آموزش ساخت این گلبرگ ها برای گل اسانورکمون در خدمتتون هستم. من از سیم باروک سایز 5 استفاده کردم. اگر به سیم دقت کنید یه حالت روکش پارچه‌ای طور لمعی داره که من چون رنگ مشکی پیدا نکردم از سیم نقره‌ای استفاده میکنم، ولی حتما باید سایز 5 باشه. مورد بعدی که نیاز داریم سیمچین هست برای قطع کردن سیممون. اگه نداشتید از این قیچی هم میتونید استفاده کنید. حالا اگر که داشتید از گردکن استفاده کنید، اگه نه با نوک همون قیچی هم میتونید کارتون رو راه بندازید. متر نیاز داریم، خطکش و همینطور 2 تا الگومون. عکس الگوها رو با اندازه های دقیقشون داخل کانال براتون قرار میدم. خب مورد بعدی که نیاز داریم رنگ اکریلیک مشکی یا رنگ پارچه مشکی و یه قلمو برای رنگ کردن این سیم هامون نیاز داریم. اگه سیم مشکی پیدا کردید این مرحله احتیاج نداره که انجام بشه. ببینید ما باید اول دور گلبرگمون رو اندازه گیری کنیم به اضافه اون مقداری که برای گرد کردن انتهای سیممون باید در نظر بگیریم. شما میتونید از هر الگویی هر شکلی استفاده بکنید، ولی روند کار به همین صورت. حالا الگویی که من اینجا دارم، من الگوهای مختلف رو نشونتون دادم که بدونید هیچ گونه محدودیتی ندارید، خودتون حتی میتونید کار رو طراحی کنید. بریم برای اندازه‌گیری دور گلبرگ. حالا شما هر مدل گلبرگی که در نظر داشتید روی میزتون قرار میدید. متر رو به صورت ایستاده دور تا دور گلبرگتون به این صورت قرار میدید. هر جا که انحنا داره در نظر میگیرید و اندازه میزنید. یک سمت شد 7 سانت، ضرب در 2 میکنم میشه 14 سانت و حدود 3 تا 3.5 سانت برای گرد کردن انتهای گلبرگم در نظر میگیرم. بنابراین من برای این الگوم 17 سانت و نیم حدوداً سیم نیاز دارم. این یکی رو هم اندازه گرفتم و مطابق اندازه‌ای که نیاز دارم شروع میکنم به تعدادی که گلبرگ لازم دارم، یعنی از هر کدوم 5 تا سیمامو میبرم. اینجوری دیگه هدر رفت سیم هم ندارم. زمانی که برش زدن تمام سیم ها به تعدادی که لازم داریم تموم شد، میریم سراغ حالت دهی گلبرگ ها. برای این کار ببینید دوستان، باید بیایم سیممون رو به شکل گلبرگ و الگوی مد نظرمون در بیاریم. سیممون رو برمیداریم، روی خطکش میذاریم و وسطش رو پیدا میکنیم. مثلا 17 سانت و نیمه، حدودا 8 سانت و چند میل میشه وسط کارم. اینجا رو یه انحنا میدم چون طرح الگوی من قسمت بالاش منحنیه. یه منحنی که مشابه اون باشه میدم. اگه گلبرگ من به این صورت بود، قسمت بالا رو باید کاملا با ناخونم تیزش میکردم. پس با توجه به طرحتون یه انحنا میدید. اینو قرار میدم روی الگو، با دستم نگه میدارم. توی این قسمت یه مقدار فرو رفتگی داره، به این صورت حالتش میدم. دستمو میارم جلو، دوباره اینجا برجستگیشو با ناخونم بهش میدم و به این صورت طرح الگوی من منتقل میشه. دوباره این سمتو ببینید چطور من حالت میدم. چند بار که انجام بدید براتون دیگه راحت تر میشه. حالا یک مقدار تفاوت بین این حالتی که به سیم میدید با خود الگوتون یه چیز طبیعیه، ولی یه نکته مهمی وجود داره. شما باید سیمو بذارید روی الگوتون و حتما سعی کنید ارتفاع این سیمتون دقیقاً اندازه الگوتون باشه. حالا شاید شکل ظاهری و انحناش یک مقدار تفاوت داشته باشه، اشکالی نداشته باشه، ولی مثلا وقتی طول گلبرگ من 6 سانته، حتما سر 6 سانت سیمو میذارم روی هم. اندازش که کاملا چک کردم و دقیقا اندازه الگو بود، به این صورت رو دستم نگه میدارم و قسمت پایین سیممو دور هم تاب میدم. خب حالا اگه احساس کردید سیمتون زیاده بچینید. چیزی حدود 1 سانت و نیم کافیه که انتها شما سیم داشته باشید. برای گرد کردن از قیچی هم میتونید استفاده کنید. به این صورت خیلی به راحتی اون سیم اضافه رو گرد میکنیم تا بتونیم که از اینجا ما دوختمون رو موقع مونتاژ انجام بدیم. من تمام سیم ها رو مطابق الگوم شکل دهیش رو انجام میدم. سراغ مرحله بعدی که رنگامیزی این سیم هاست.
دوستان برای رنگ کردن خیلی کار راحتیه. شما اگر سیم مشکی پیدا کردید، حالا چون گل من مشکی بود من مجبورم چون سیم مشکی پیدا نکردم با رنگ اکریلیک میام به همین راحتی سیمم رو رنگ میکنم. منتها شما اگر که گل نقره‌ای میسازید خب احتیاج به این کار ندارید. اگه گل طلایی میخواید بسازید خب میرید از همین سیم رنگ طلاییش هم موجود هست، رنگ طلاییش رو خریداری میکنید. ولی توصیه میکنم حتما از این مدلی که روکش سیم یه حالت پارچه‌ای طور و لمعی هست استفاده کنید. خیلی برای گل‌های اسانورک این مدل سیم عالی هستش. اگر حالا احیانا تو رنگ بندی های دیگه هم بخواید گل بسازید میتونید با رنگ های مختلف حالا به رنگ مد نظرتون این سیم رو رنگ‌آمیزیش رو انجام بدید. من تمام گل برگا رو به این صورت رنگ میکنم و روی یه سطحی قرارش میدم. اینجا من تلق دارم، روی تلقم میذارم تا کاملا خشک بشه و آماده بشه برای شروع دوختمون. حتما هم قلمتون رو بشورید که رنگ روش خشک نشه چون که قلمتون خراب میشه. بریم سراغ مرحله بعدی و آموزش دوخت گلبرگامون. عزیزای دلم حالا باید تور رو بندازیم داخل کارگاهمون. از کارگاه پلاستیکی خیلی معمولی میتونید استفاده کنید. توری که استفاده کردم یکی از معمولی ترین تورهایی هست که توی خرازی ها و پارچه فروشی ها هست. خصوصیتی که داره یک کم آهار داره، خیلی کم از دو طرف کشش داره و تور نسبتاً مقاومیه. دقت کنید تورتون خیلی شل نباشه و تور ژپن که یه تور خیلی سفت و محکمیه به هیچ عنوان استفاده نکنید. تورتون همین خصوصیاتی که گفتم رو باید داشته باشه، یه مقدار آهار داشته باشه. اصطلاحاً به این تورا تور پنجره میگن، یعنی همون تورایی که تو فصل تابستون میزنیم به پنجره. خب از اطراف ما کاملا تور رو میکشیم، کارگاه ها روی سطح میز قرار میدیم، با دستمون که روش بکشیم متوجه میشیم که تور در وضعیت کشیده قرار داره یا هنوز شله. مدام چند بار میکشیم، پیچش رو سفت میکنیم تا کاملا تور ما در وضعیت کشیده باشه. بعد از اون نوبت نصب این فریما و گلبرگ هایی هست که ما درستشون کردیم و رنگ‌آمیزیشون رو انجام دادیم. با یه چیدمانی توسط سوزن تهگرد باید اینا رو در ابتدا روی کارگاهمون فیکس بکنیم با فاصله های حالا یه مقدار کم تو فشرده ترین حالتی که میتونید برای اینکه سرعت کارتونم بالاتر باشه. به این صورت به راحتی با 2 تا سوزن تهگرد به صورت موقت روی سطح کارگاه فیکسشون میکنید. من تمام گلبرگا رو به این ترتیب فیکسشون میکنم تا ادامه کار رو داشته باشیم. خب حالا توی این مرحله باید بریم سراغ دوخت این سیم ها روی کارگاهمون. برای این کار من از نخ دوک استفاده کردم. حالا شما از نخ ابریشم سایز 2 به صورت دولا میتونید استفاده کنید. من سوزنم رو دولا نخ کردم و در واقع شده 4 لا نخ، چون احتیاج دارم یه مقدار نخ من ضخامت داشته باشه. انتهای نخم رو یک اندازه میکنم، به این صورت یه گره حسابی و محکم میزنم و قسمت اضافی نخ رو میچینم. حالا باید در ابتدا نخم رو روی کارگاه هم فیکس کنم. خوب دقت کنید که من چی کار انجام میدم. چون چشمه های تور درشته ممکنه که خب اگه به حالت عادی بدوزم این گره از داخل تور در بره. سوزنم از کنار سیم و قسمت پایین خارج میکنم، از این طرف سیم دوباره میبرم داخل کار و یک بار از وسط این گره، یعنی از بین این 4 لا نخ، سوزنمو به این شیوه رد میکنم و حالا وقتی که نخمو بکشم دیگه به هیچ عنوان گره من در نمیره و در واقع اینجا یه اتصال اولیه برقرار میشه. حالا باید دور تا دور این سیمو به این روشی که توی فیلم میبینید دقیقاً هر بار مماس با سیمم، سوزنم میاد بیرون، از اون طرف مجدد مماس با سیمم، سوزنم میره داخل کارم. به فاصله های 1 تا 2 میلیمتری این دوخت رو
دور تا دور تمام گلبرگامون انجام میدیم. وقتی که خوب تماما کار ما فیکس شد میریم سراغ تزیینات داخلی. در انتها هم یه دونه گره میزنیم، نخمون رو میچینیم و من توصیه میکنم رو گره انتهایی حتما یه قطره چسب جواهردوزی بزنید تا اینکه خیالتون راحت باشه که کارتون محکم هست. من تمام گلبرگا رو میدوزم و آماده تزیینات داخلیش میکنم. بعد از اینکه دوخت دور کارمون تموم شد، حالا باید گره انتهای کارمون رو بزنیم. برای زدن گره نخ و سوزن رو میبریم پشت کارمون. من کارو برگردوندم تا از قسمت پشت گره بزنم. به این صورت یه حلقه ایجاد میکنیم و سوزن از داخل حلقه رد میکنیم. این 3 تا نخ رو همزمان میکشیم و گره رو هدایت میکنیم به انتهای کارمون. به این ترتیب ما انتهای کارمون گره میفته. من یه بارم از داخل گره نخم رو رد کردم که دیگه مطمئن تر باشه. نخمون رو بعد از اینکه چیدیم میتونیم همونطور که گفتم یه قطره چسب جواهردوزی روی گره بزنیم تا از باز نشدنش به طور کامل مطمئن بشیم. اگر که این کارم نکنید هیچ مشکلی پیش نمیاد، فقط گره‌تون رو خوب محکم کنید. خب بریم سراغ دوخت تزیینات داخلی گلبرگمون. من برای این مدل به این صورت عمل کردم که وسطش سنگ متری تیکه دوختم و دو طرفش یه دوخت تزیینی با ملیل شکسته انجام دادم که شما میتونید هر مدل که خودتون دوست دارید دوخت رو انجام بدید با هر متریالی که موجود دارید. برای گلبرگ دیگه من به این ترتیب دوختای نامنظم و کریستال سایز 2 استفاده کردم. خب برای شروع دوخت این گلبرگمون ما در ابتدا مرکز کارمون رو خیلی یه خط ظریف به صورت مستقیم چسب میزنیم تا انتهای کارم نمیریم. بعد یه تیکه سنگ متری که اندازه اینجا باشه در نظر میگیریم، میذاریم روی این قسمت چسب خورده و از قسمت پایین سنگمون رو میچینیم. کاملا اجازه میدیم چسبمون خشک بشه که نخ و سوزنمون یه موقع چسبی نشه، چون که کارمون رو خیلی سخت میکنه. برای تزیینات داخلی هم من باز از نخ دوک استفاده کردم. این بار سوزنم رو به صورت دولا نخ کردم. طبق آموزش قبلی که داشتیم به این ترتیب من نخ و سوزن رو رد میکنم و از زیر کار سوزنم رو از مابین گرم رد میکنم تا گرم کاملا فیکس بشه. حالا شروع میکنم بند اول سنگ متری دوختش رو انجام میدم. دقیقا مماس با سنگ متری سوزنم رو خارج میکنم. از اینجا به بعد یکی در میون این بندای بین سنگ متری به این ترتیب کوک میزنم تا برسم به قسمت بالای کارم. وقتی رسیدیم قسمت بالای کار، حالا از کنار سنگ متری من کوک میزنم، نخم و مجدد میارم میرسونم به قسمت پایین کارم. وقتی که لب لب سنگ متری این کار انجام بدید اصلا زیاد دیده نمیشه و مشکلی هم پیش نمیاد. دوباره به قسمت پایین که رسیدیم من یه رگ برگ میدوزم به سمت بالا، یکی این سمت یکی اون سمت، چون توره اصلا مشخص نمیشه که نخ ما از زیر رد شده یا از رو. همینطور که توی تصویر میبینید کوک ساده میزنیم تا هر جایی که حالا دوست داریم و پیش میریم. یه رگ برگ میدوزیم. به قسمت بالا که رسیدیم دقیقاً باید از روی همین خطی که کوک زدیم برگردیم به قسمت پایین کارمون. اما تو مسیر برگشتمون وقتایی که سوزنمون روی کاره یکی دو تا ملیل شکسته وارد نخمون میکنیم تا یه شاین کمی به کارمون بده. باز هم میگم تزیینات داخلی این گلبرگ ها کاملا اختیاریه. شما با سلیقه خودتون و متریالی که دارید میتونید هر نوع دوخت و تزیینی برای قسمت های داخلیش استفاده بکنید.
به همین ترتیب تمام این مدل گلبرگامون تزییناتش رو انجام میدیم و میریم سراغ دوخت گلبرگ مدل بعدیمون. مدل بعدی به این صورت دوختش انجام میشه. یک سری خطوط نامنظم و کریستال سایز 2 من استفاده کردم. این دوخت یه مقدار پرکار هست ولی من چون دوستش داشتم انجام دادم. شما میتونید از هر مدل دوخت جایگزین دیگه استفاده کنید. گلبرگا هم همونطور که میبینید کاملا انعطاف پذیر هست. خب دوستان، برای دوخت این طرح ما میایم همون جوری اول نخمون و گرش رو درگیر میکنیم، بعد شروع میکنیم یک سری خطوط نامنظم به شیوه همون کوک زدن معمولی روی کارمون اجرا میکنیم. وقتی که سوزنمون بالاست یه دونه کریستال سایز 2 میندازم و دوختمون به صورت کوک روی سطح کارم ادامه میدم. این دوخت تمام زیباییش به اینه که به صورت نامنظم انجام بشه و غیر از این دیگه نکته خاص دیگه ای نداره. کل سطح گلبرگ رو به همین روش پر میکنیم. تمام 5 گلبرگ بعدیمو به همین شیوه تزییناتش رو انجام میدم و آماده میکنم.